یه وقتی یه دوستی که خارج از کشور زندگی میکرد اومده بود دفتر من و خیلی علاقمند بود که این لابراتوار من رو ببینه. گفت که میشه این لابراتوار رو ببینم؟ گفتم آره چرا نمیشه. دستش گرفتم بردمش تو دستشویی. دیدم حاج واج نگاه میکنه یه جوری، فکر میکنه دارم باهاش شوخی میکنم. گفت یعنی چی آقای کسانی، یعنی چی؟ گفتم والا من تقریبا میتونم، تقریبا که نه، دقیقاً همه اسلایدام همینجا ظاهر کردم، هزاران حلقه اسلاید همین تو این دستشویی ظاهر کردم. بله البته یه جای کوچیکی، یه تاریخونی کوچیکی این زیر تو پارکینگ دارم. اینجا همون، اونجا همون جاییست که من میرم فیلما رو میذارم توی تانک ظهور، بعد بقیه ظهور رو تو روشنا میشه انجام داد. این که میبینید یه تایمره که زمان رو نشون میده، اینم یه میزان حراره است، اینم شیر آب گرم و سرده. تموم شد بکارش، به چیزی بیشتر از این احتیاج ندارم که. این از لابراتوارم. اما سراغ بقیه تجهیزات عکاسی که بریم، اگه میگم دوربین لایکا داشتم، نه واسه این نبوده که مثلا بگم که منم لایکا دارم، واسه این بوده که مثلا شنیده بودم که دوربین جون سختیه، شنیده بودم که مثلا با این دوربین میشه در درجاتی پایین تر از صفر مثلا عکاسی کرد. این موقع عکاسی از دعوام متوجه شده بودم. یه دوربین دیگه، از یه دوربین دیگه استفاده میکردم تو زمستون، بعد یه دیدم شاترش کار نمیکنه. اولین بار بود که همچین چیزی رو متوجه شده بودم. من جزو اون عده از عکاسایی هستم که زیاد دنبال نمیدونم انواع دوربین و انواع لنزها و این چیزا نبودم. یعنی شاید واسهتون حیرت آور باشه که من بگم که مثلا چقدر این ابزارهایی که از استفاده کردم مختصر بوده. بعضی از عکاسا در واقع عکاس نیستن، دوربین بازن. اینا اونایین که در واقع خودشون رو نفی میکنن. اینا انگار این رو هنوز متوجه که نگاه اونی که عکس میگیره دوربین نیست، عکاسه. بله این دوربین ممکنه نمیدونم عدسیاش سوژه رو اونقدر شارپ که یه دوربین دیگه ای نشون میده نشون نده. فقط میخوام بگم که من جز اون گروه از عکاس هستم که ابزار واسم نقش تعیین کننده ای نداشته و همیشه چیزایی که داشتم خیلی خلاصه بوده. از وقتی که شروع کردم تا همین الانشم. همین الان که شما نگاه کنید، بعد از اینکه من دیگه با بدبختی بالاخره تن دادم به یه دوربین دیجیتال بخرم، دوربینی که دارم همین و همین یه لنزی که روشه، چیز دیگه ندارم. هر چی عکس میگیرم با همین میگیرم. اینو میفهمم که واسه عکاسی از سوژه های معینی شما به تجهیزات خاصی احتیاج داشته باشید. فرض کنید تو فوتوماکروگرافی شما عدسی خاص بخواید، یا مثلا کسی که میره از حیات وحش یا مثلا از یه پرنده ها عکاسی میکنه، خب این حتما به تله احتیاج داره. این منافاتی نداره با اون چی که من میگم. اما واسه منی که کارم فرض کن مستند اجتماعی بوده، همین دوربین با همین یه عدسی کفایت میکنه، کفایت کرده. این دفترچه‌شی که میخونی صدها آپشن مختلف داره. یه تورقی کردم، واقعا نخواستم بخونم، اصلا نمیخواستم بخونم. چیه؟ ولی که دوربین آنالوگ واسه من یه چیزی بود مثل قاشقی که ازش استفاده میکنم واسه غذا خوردن. خیلی ساده. عدسیایی که داشتم رنج عجیب غریبی نداشتن. البته تصادفاً مثلا یه وقتی یه دونه تله 400 مثلا گیرم اومد خریدم داشته باشمش و گمون نکنم بیش از یکی دو بار ازش استفاده کرده باشم. این فقط مربوط به دوربین نمیشه. بقیه تجهیزات یا ابزارها یا وسایلی که ازش استفاده کردم همینقدر خلاصه بودن، همینقدر مختصر و مفید. گفتم اینا هیچ کدومش به معنای این نیست که
دوربین آنالوگ خوب بود و دیجیتال بده. معنیش اینه که ما باید ابزارامون رو بشناسیم و ببینیم کدومش واسه ما کار میکنه. مثلا میگم بعضیا ترجیح میدن با دوربینای لارج فرمت کار کنن، عکسای اونجوری بگیرن. قاعدتاً موضوع کارشون بهشون یه اجازه رو میده، ولی واسه کسی که مثلا میره اشعار عکاسی میکنه و مرتبات دنبال اینا بدوه، استفاده از یه دوربین لارج فرمت اشتباهه، یه اشتباه غیر قابل قبوله. نگاه اولا تعداد فریمایی که تو این فیلمای دوربینای لارج فرمت هست، بعد حجمشون، ابعادشون، که حالا چطور اینو دستشون بگیرن و والا که دوربین 35 میلیمتری واسه عکاسی از چنان موضوعهای بهترین جواب میده. این روزا دیگه تقریبا اکثر عکاسا از دوربینای دیجیتال استفاده میکنن. حتی اونایی که یه عمر با دوربینای آنالوگ کار میکردن میبینن که چاره‌ای ندارن. خود من تا همین اواخر هم اصرار داشتم که باز از دوربینای آنالوگ و اسلاید استفاده کنم، منتها بعدش دیدم که واقعا نمیشه ادامه داد. من تا موقعی که عکاسی سیاه‌سفید میکردم، وقتی به عکاسی رنگی رو آوردم متوجه بودم که همه چیز رو یه جور دیگه‌ای ببینم. شما وقتی از نگاتیو سیاه‌سفید استفاده میکنید میدونید که همه رنگا اینا به تونای متفاوتی از خاکستری تبدیل میشن. مثلا قرمز و سبز اینا وقتی عکس سیاه‌سفید میگیرید یکی میفته، ولی که وقتی از نگاتیو رنگی استفاده میکنید حالا یه رنگا رو میبینید. بنابراین این تفاوت رو عکاس متوجه میشه دیگه. همینطوره وقتی شما به جای نگاتیو از اسلاید استفاده میکنید. اسلاید هم ویژگی‌ها یا خصوصیات خودشه داره. مثلا از نظر فنی صرف هم که بخوایم بگیم، شما وقتی از نگاتیو استفاده میکنید، وقتی نور بیشتری میدید به فیلمتون، خود فیلم دانسیته یا غلظت بیشتری پیدا میکنه. در حال اینکه وقتی از اسلاید استفاده میکنید، دادن نور بیشتر به معنی غلظت کمتره. حالا از این مسائل تکنیکی صرف که بگذریم، بازم یه چیزای دیگه هست که عکاس باید با توجه به اونا عکس بگیره. مثلا وقتی از دوربین آنالوگ استفاده میکردم، فریم به فریم فیلم ها واسم حساب داشت، معنا داشت. تو همین سفرهایی که میرفتم خیلی وقتا شده بود که مثلا من از ماشین پیاده میشدم که یه عکسی بگیرم، بعد متوجه میشدم نه این اون عکسی نیست که این اون چیزی نیست که دیده بودم و عکس نمیده. برای من همون یه فریم رم نمیگرفتم. دوربینای دیجیتالی مشکل ندارن دیگه و این هم مزایای خودشه داره هم معایب خودشه. یکی از مزایاش اینه که تو فقط 36 کادر فیلم توی دوربینت نداری، میتونی 100 فریم بگیری، 200 فریم بگیری. تا وقتی که دوربینت به اصطلاح باتری داره و حافظت جا داره تو میتونی عکس بگیری. یا مثلا میگم خیلی راحت میتونی حساسیت‌های فیلمت تعیین کنی، تغییر بدی. بیرون داری عکاسی میکنی، حساسیت پایین‌تر انتخاب کنی. عکاسی داخلی داری، حساسیت‌ها رو بالا میبری. اینا جز مزایای بسلاینه. اون تا یه اشکالی دارن، یعنی یه به هر حال برمیگرده به ماهیت اینا. اونم نمیشه گفت خوبه یا بده، اما باعث شده که خیلیا همینطوری خب
دیگه محدودیتی که ندارن از نظر فیلم و اینا، همینطوری عکس بگیرن و فکر میکنن که خوب میشه. اینکه شاید تصادفاً یه چیزی درات که میشه بعضی اقلام اتفاق میفته و همون عکاسایی که پشت سر هم همینطوری عکس میگیرن با این دوربینای دیجیتالی و دغدغه تمام شدن فیلم و این چیزا رو ندارن، یه وقتا هم یه چیزایی میگیرن. آره، اما این دقت اونا رو کم میکنه به نظر من. این پیامد رو داشته. خب حالا هر ابزاری یا استفاده از هر نوع تکنولوژی یا هر وسیله‌ای مزایا و معایب خودش داره. میخوام این حرف گفته باشم که این برداشت نشه که من میگم این بده یا اون خوبه. نه، استفاده از تکنولوژی پیشرفته یه جایی اصلا لازمه، یه باید ازشون استفاده کرد، یه جایی هم واقعا لازم نیست.